سلام عزیزان، میخوام از یکی از شاعرای بزرگ دنیا شعر بخونم. فقط بخونم، حرف نزنم. حرفای من 1/100 زیبایی های این شعر رو نمیتونه برسونه. جزو محدود شاعرایی که هستم فقط میخوام شعرش رو بخونم. من به سور سوختم. آرسنی تارکوفسکی، مسعود بساطی عزیز ترجمه کرده، انتشارات تمدن علمی هم چاپش کرده. یک کتاب دیگه هم دارن که الان من یادم نیست، با هم چاپ شدن. خیلی کتاب ارزشمندی هن. هر علاقمند شعری باید این کتاب رو داشته باشه. مثلا آرسنی الکساندروویچ تارکوفسکی پدر آندری تارکوفسکی فیلمساز بزرگ هست. خواستم یه خاطره تعریف کنم که بخشش مال آندری تارکوفسکی، بخشش مال سرگئی پاروجانوف، فیلمساز بزرگ ارمنی که اصلا بحث دیگه واردش نمیشیم. آرسنی خیلی شاعر خوبی بود و کسانی مثل بارینا تسیتایوا و شاعرای همدورش خیلی بهش احترام قائل بودن. یه مدت هم احساسای عاشقانه‌ای داشت خانم تسیتایوا بهشون، ولی شناخته شده برای جهان نبود تا زمانی که آندری تارکوفسکی در فیلمهاش، در آینه بلخص در فیلم آینه سراسر شعرهای این رو میاره، پدر رو میاره، که منم یکی از زیباترین شعرهاش خوندم، بارها شنیدین. هر لحظه که با هم بودیم جشنی بود، عید تجلی و در جهان من و تو تنها. سرکش در بودی همچون طوفانی، سرمست فرود آمدی بی حساب پله ها و مرا میان یاس های نمناک به قلمرو به خویش فرا خواندی آن سوی آینه. بخونم شعراشو. و بعد از اون که در فیلمهاش از شعرهای پدر استفاده میکنه، پدرش رو تازه جهان میشناسه. زبانه ای زرد و کوچک پر پر میزند، شمع چکه میکند و فرو میریزد. این شیوه ایست که ما، من و تو زندگی میکنیم. روحمان شعله بر میکشد، تنمان ناپدید میشود. اگر به سان گذشته مغرور می بودم، باید برای همیشه رها می کردم تو را. با هر آنچه نباید دست ازشان باز کشم، هیچ چیز ارزش رنجش ندارد. از آنکه سلطنتم اکنون به 2 بخش میانمان تقسیم شده است. کاش به تو می گفتم به پیش رو و به تصرف در آر 100 عهد و پیمان را. 100 روز تعطیل و 100 واژه را. به پیش رو و کاش با سپیده دمی سرد رها می شدم با 100 تراموا که دیر به راه می افتند. 100 قطره باران بر مسیر تراموا، 100 کوچه، 100 خیابان و 100 قطره باران که پس پشتت به راه می افتند. واپسین خاکستر برگ ها فدا می شود و خاکشان به آسمان برمی خیزد. سر تا سر جنگل اینجا با تلاطمی میزید و نفس میکشد. از آنکه ما در سال آخرمان با هم تنها زیستیم و نفس کشیدیم.
گذری که مرا با خود بردی در چشمان پر اشکمان باز میتابید. به سان دشت سیلاب زده ای که گلبنها را در خود باز بتابد. خرده مگیر، لمس نکن، تهدید نکن و سکوت بیشزار کرانه و ولگا را به هم نریز. گذری که مرا با خود بردی در چشمان پر اشکمان باز میتابید. به سان دشت سیلاب زده ای که گلبنها را در خود باز بتابد. خرده مگیر، لمس نکن، تهدید نکن و سکوت بیشزار کرانه ولگا را به هم نریز. می توانی به زندگی گذشته گوش فرادهی که نفس می کشد. دسته قارچ از علفهای نمناک برمی آیند، گرچه جانوران راهشان را به مرکز می جوند هنوز، اما جاشان بر پوست می سوزد. حتما آموخته ای که عشق چگونه تهدیدی است. هنگام بازگردم آرزو می کنی که کاش مرده بودی. آسمان در پاسخ به خود می لرزد و افرایی را چونان گل سرخ به بر می کشد. بگذار داغ‌تر بسوزد تا آنجا که درست به چشمانمان برسد. هیچ چیز نمیخوام در موردشون صحبت کنم. انقدر زیبا که هر چی من نزدیک بشم مثل آینه واقعا کدر خواهد شد اینا. نمیخواهم بمیرم، چگونه بتوانم جادوی ناقابل زندگی را رها کنم با تمام مهملاتی که این شاعر دوستشان داشت و هرگز فرصت ستایششان را نیافت. چقدر بازگشت به نور نخستین را دوست می داشتم تا خانه را در نیم ساعت نخست سپید دم باز بیارایم. چقدر تاقچه سپید پنجره را دوست می داشتم، چه انداز لیوان شکسته را، گل در آب را، تاق لاجورد آسمان که به سبزی می گرایید و طبق قانون خودم شعرم را. اگر ماه ژوئن بود و گاه تولدم باید به ستایش هیاهوی تولدم می نشستم، به ستایش آغوش زنان و شعرهای دوستانم، خنده های بلورین و به هم خوردن شادانه های گیلاس ها. باید به ستایش جعد گیسوانی می نشستم که بازند و به بوسه ای ناگزیر. ژوئن است اما من به این خانه میلی ندارم. خانه ای که در آن آموخته بودم بیمار باشم که تابش بیاورم. همه چیزی متفاوت به نظر می رسد، هیچ سر جایش نیست. تولدم شده و من از خوشی آب رفتم. با رازی فرسوده ام، با ترسی فزاینده هم که چه کرده ام با این سالها. بار پروردگارا چرا عمرم را تلف کردم؟ به به. کمی نمک برای سفرم به من بخشیدی، چونان سپیدی پاشیدم که ذهنم از کف رفت. کمی نمک برای سفرم به من بخشیدی، چونان سپیدی پاشیدم که ذهنم از کف رفت. کامای مقدس زمستان تو به سان چراغ می سوزی، من هم چونان باد در دشتی زمستانی تنها زندگی می کنم. تو به سان چراغ می سوزی، من هم چونان باد در دشتی زمستانی تنها زندگی می کنم. تو خسیسی مادر، تنها گرده نان به من ببخش. انبارها از برف پرند و من گرسنه‌ام. بار کولم سنگین است، قرصی است از اندوه برای لقمه ای از مصیبت.
سرما زانوانم را می جود، کسی نیازی به من ندارد. من یک مهاجرم. سرما زانوانم را می جود، کسی نیازی به من ندارد. من یک مهاجرم. نفس کشیدن یا نکشیدنم فرقی براتان نمی کند. قربونتون برم.